السلام علیکم دوستا. امروز یک براوزر را براتان معرفی میکنیم که بسیار خیلی خوب پرکار براوزر است. این براوزر چه خصوصیات داره ایره ما براتان تشریح میکنیم که چه کارها را از توسط این براوزر میتونیم و چه قسم پرسرعت کار میکنه. خب و شروع میریم طرف براوزر که ایره چه قسم دانلود کنیم. خیر ما براتان در دیسکریپشن ویدیو مانده و لینکش را که از کجا شما ایره دانلود کنیم. اول اینجا هست به نام کریپتو تپ براوزر. اینجا دانلود میکنیم به خاطر برای کامپیوتر. خیلی کم وزن 1.37 MB. خیر ما خود دانلود کردیم. و این دیگه خوبی براوزر است که این براوزر شما با موبایل های اندروید هم نصب میتونین، سامسونگ گلکسی HTC و غیره، و هم برای موبایل های آیفون شما دانلود کرده میتونین که در او هم از استفاده کنین. خوبی های این براوزر چی است؟ در اینجا خوبی در است که در اینجا یک سرچ انجین داره که هرچی شما میخواین جستجو کنین در اینجا تایپ کنین و دیگه اینجا هرچی شارتکت شما اضافه کرده میتونین. فرض مثال ما جیمیل کار داریم، اینجا کلیک میکنیم در ایمیل ما میره. یوتیوب کار داریم، میره کلیک میکنیم در صفحه یوتیوب میره انتقال میکنه. خوبی در این است که کار شما را بسیار آسان میکنه بدون از اینکه شما هر دفعه تایپ کنین یا اسپلش یادداشت کنین که facebook.com youtube.com و از اینجا مستقیم شما را به فیسبوک انتقال میده. صفحه فیسبوک رو باز میکنیم. و یک خوبی دیگه که زیاد مردم ضرورت داره با واتساپ میخواد که واتساپ ما در کامپیوتر باشه. هیچ برنامه شما نیاز نداره که به خاطر کامپیوترتان دیگه برنامه را دانلود کنین. شما از طریق این براوزر میتونین که واتساپتان را در کامپیوتر ویندوزتان باز کنین. این مشکل نداره که ویندوزتان 7 است، 9 است، 8 است، 10 است، در کلش انشاءالله کار میتونه. این براوزر خیلی ساده و پرسرعت کل برنامه هاتون توسط همزی براوزر شما استفاده کرده میتونید. این واتساپ ماست. این واتساپ شما چیزی که پیام های در موبایل دارین در اینجا ما آمده شما دیده میتونید که واتساپ از اینجا پیام روان کنید، دریافت کنید، هر کار میشه. و دیگه غیر از این علاوه نوت، بعض چیزهای سریع شما نوت ضرورت دارین در اینجا میتونین که نوت بگیرین. و دیگه بعضی چیزهای دیگه سرچ فلایت، شما شهر خود انتخاب کنید، درجه حرارت آب و هوا هم برای شما نشان میده. و از اینجا دیگه لینک های اضافی، ترانسلیت و غیره سایت ها را از اینجا شما میتونید که در جستجو کنین یا از این طریق شما در سایت ها را پیدا کنین. خود دوستان نهایتی بود معرفی می براوزر کریپتو تپ استارت براوزر. بسیار خوب براوزر است. شما هم از این امتحان کنید، انشالله خوشتان میاد. تشکر، روز خوش، خدا حافظ.